راه اندازی الکتروموتورها رو بلدی؟ تک فاز یا سه فاز. قرار نی پیچیدش کنیم، ساده. یه بچه 8 ساله بیا تا 70 ساله راحت بعد دیدن این ویدیو میتونه یه الکتروموتور رو راه اندازی کنه. آماده ای؟ سلام، من یاسین نجفی هستم. خوش اومدی به استودیو کمپانی یاین. حالت چطوره؟ قراره یه ویدیو کاربردی ببینی؟ قطعاً کاربردی. الکتروموتورها خیلی درخواست شده بود که آقا چطوری راه اندازیش کنیم؟ شاید برای خیلی از دوستان و عزیزانی که دارن این ویدیو رو میبینن چیز عادی باشه. یا آقا الکتروموتور نمیتونی راه اندازی کنی، تو چه فنی هستی؟ ولی اصولیشو باید یاد بگیری. یک و پایه ترین چیزا رو وقتی درست یاد بگیری میتونی این پله بچینی کنارم و بری بالا. پس دمتون گرم که همین الان کانال رو سابسکرایب میکنید و لایک این ویدیو. توی کامنت ها هم بنویس که آیا بلدی راه اندازیشو؟ داری این ویدیو رو میبینی که مطمئن بشی یا نه بلد نبودی. اوکی بریم شروع کنیم. خب بریم شروع کنیم. مثلا الکتروموتورمون چیه؟ اینجا یه الکتروموتور جذاب خفن داریم خب که یکی از دوستان زحمت کشیده که داده به ما. حالا آخر ویدیو هم که میگم خودم هم یه نمه متمایل بشم به سمت چپ. پلاک خونیشو اولا اگه نمیدونی که مؤلفات چیه رو این لینک کلیک کن که این بالا برات اومد. پلاک خونی الکتروموتورها رو کامل توضیح دادیم. یه نگاه بندازیم ببینیم چی داریم اینجا. اینجا یه دونه الکتروموتور تک فاز داریم، سینگل فاز موتور. درسته؟ کلاس انگلیسی هم مثلا گذاشتیم، چقدر من بلدم. یعنی تک فاز برقشو داره به ما میگه که بتونیم اینجا تست کنیم دیگه. تو استودیو که برق سه فاز نداریم که. میایم پایین یه چیز بهترشو بهتون بگم. 37 صدم کیلووات. این توانیه که این الکتروموتور به ما میده. ما با توجه به این میتونیم یونیتمون رو انتخاب کنیم، میتونیم ببینیم که برای چه کاری مناسبه. یکی از مشکلاتی که تک فاز داره زیاد روی این عدد نمیتونی حساب کنی برای کارهای سنگین. به این دلیله که اصلا میرن سراغ برق سه فاز. اوکی یکم بیایم اینورتر. اینو نگاه کن. نیم اسب بخار. اوکی اچ پیشو میبینی؟ نیم اسب بخار توانیه که داره. با توجه به این شما باید نگاه کنی. این دوتا مهمه. بیا پایین‌تر نگاه کن. 1410 دور بر دقیقه. این عددو دارم بهت میگم ها. این دوریه که در دقیقه میزنه 1410. معمولا هم تو اون ویدیو بهتون گفتم 1400 تا 1500 عملی تست میکنم جلوتر میبینیم ها. این ورم که سوال ویدیومون بود. آی پی چی رو داره به ما نشون میده؟ آقا سگ جون بودن الکتروموتور رو عددیه اولیه در برابر چی بود؟ دومی چی بود؟ اینو باز میپرسم ازتون ببینم توضیح دادم متوجه شدید که آقا این الکتروموتور خلاصه کلمه الان میتونیم تو آب قرار بدیم یا نه؟ تکلیفمون با خودمون مشخص بشه. این 50 هرتزی که صحبتشو کرده بودم یه عدد استاندارده که 50 هرتز و 60 هرتز داره. اگه فرق کنه چی تغییر میکنه؟ جریان نامیمونم عوض میشه. این یه پلاک. حالا داریم تستش کنیم. حالا این الکتروموتور رو دو تا موضوع داریم دیگه. یه یونیت رو در نظر بگیر. یه یونیت هیدرولیک برای هر کاری. مثلا نمیخوام وارد بحث یونیت بشم، میخوام محکمترین قدممون برای یونیتمون رو بشناسیم و ببینیم که اصلا چطوری قراره پمپمون رو به حرکت در بیاره که یک حجم مشخصی روغن بیاره ببره تو سیستممون. توسط این انجام میشه دیگه. اگه این شافت مبارک شروع نکنه به چرخیدن، شافت پمپمون چطوری میخواد بچرخه که قدرت این پمپاژو به دست بیاره؟ درسته؟ با استفاده از این شافت، یعنی انرژی الکتریکیمون با این تأمین میشه و بعد میاد میرسه به پمپمون. درسته؟ حالا نکته مهم داستان چیه؟ ما میخوایم اینو راه اندازی کنیم، اما راست گرد یا چپ گرد، یعنی به سمت من به چرخ این شافت یا به اون ور. اگه پمپت راست گرد باشه بیای اینو چپ گرد راه اندازی کنی، خب چی میشه؟ اون داره میره شرق، این داره میره غرب، شافتت میبره و تمام پمپ شما خراب میشه. پس باید بدونی که اینو متناسب با پمپت انتخاب کنی یا پمپتو مناسب با این که معمولا عاقلانه تر اینه که اینو تغییرش بدیم، چون این قابلیت راستگرد و چپگرد شدن داره. اینطوری نیست که بری آقا من یه پمپ راستگرد میخوام. نه، تو راه اندازیش الان بهت یاد میدم، خودت یا راستگرد کنی اینو یا چپگرد. اوکی بریم شروع کنیم. پیچاشو باز میکنیم. این قسمت بالاش یعنی مغزش این بالا هم قرار گرفته، ما از اینجا فرمان میدیم بهش. پیچاشو سریع باز میکنیم.
روشی که دارم میگم هم برای تک فاز هم سه فاز استفاده میشه و مناسبه، یعنی میتونیم برای راه اندازیش روی همین روش بریم جلو. اصلا چیز پیچیده ای نیست که عدد سه فاز بیاد بغلش. من هی میخوام این پیچا رو این تو در نیارم و هی مقاومت میکنم. به به به، یا آنباکس مغز الکتروموتورمونه داریم. این دم و تشکیلات آقا الکتروموتور رو ببینی اصلا چیز خاصی هم نیست. ما از قبل اومدیم یک سیم اضافه کردیم. نحوه این فاز و نل که هر کدومش کجا باید قرار بگیره خیلی مهمه. یک نگاه دقیق به این بنداز. ما 2 تا رله داریم، میبینی؟ کلن 3 تا جای برای نصب و راه اندازیش که میاد استفاده میشه از روش‌های ستاره مثلث که توی ویدیو پلاک خونی الکتروموتورها توضیح دادیم. حالا در حالت نرم قضیه 80% الکتروموتورها این 2 تا رلی که دارید میبینید به این صورت قرار گرفتن، دقیقاً برعکس این مدلی که الان دارید میبینید. پس این ریله رو شما اگه دیدی حتی قبل استارتش هم آقا میتونی با یه نگاه بفهمی که این راست گرده یا چپ گرده. الان به نظرتون چیه؟ این راست گرده، به این صورت قرار گرفته به سمت خروجی از سیم اصلیمون که میره توی برقمون، حالا یا تک فاز یا سه فاز. رله هامون موازی با هم قرار میگیره. خیلی سریع و ساده بهت بگم، ما 2 شاخه سیم داریم دیگه، یکی فاز یکی نل که اومده توی این الکتروموتورمون. به اولین پیچی که نگاه کن، کروکی دارم بهت میدم، به اولین پیچی که رسیدی نل تو میبندی به این صورت که اینجا داری میبینی. این سیمی که از اینجا اومده میبینی 2 تا شاخه است دیگه، فاز و نل. نل تو میبندی به این اولیه، با هیچ کدوم اینا کار نداشته باش. آقا میتونی به این ببندی، میتونی هم به این ببندی، چون اینا جفتشون توی مداره. میبینی این زردا رو؟ اینا هم داره همینو به ما نشون میده. توی راستگرد اشتباه نکنی اگه میخوای راستگرد باشه. خب یکی رو میبندی به این، دومی رو چی؟ میبندی اینجا، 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 کجا؟ بیا این ور، اصلا اینا رو ول کن. میبندی به این قسمت، کورترین نقطه الکتروموتورت. اوکی؟ به این قسمت نصبش میکنی فاز تو، سیم اصلی رو. نولم که به اون. اوکی؟ حالا یا به این یا به این فرقی نداره آقا، زیاد سخت نگیر. اینو من بستم به این، خروجیش هم گرفتیم از این، با هیچ چیز دیگه کار نداریم. خب درشو میذاری که حالا ما درشو نمیذاریم، بریم تستش کنیم ببینیم چطوریه. حالا طبق همون روشی که توضیح دادیم می‌خوایم تست کنیم چند مرده علاجی، مثلا درست بستیم، اشتباه بستیم، کار میکنه نمیکنه. خب ما درپوشو در میاریم. این شافتیه که وصل میشه به پمپ ما. پس خیلی مهمه جهتش اینوری به چرخه یا اینوری به چرخه، درسته؟ چون این پرد میشه سر صورتمون، من این قسمتش هم در میارم، میمونه یه شافت خالی. حالا من این سیمم اومدم وصل کردم تو برق، درسته؟ جریان برق رو میخوام بیارم تو الکتروموتورم. حالا استارت میزنم، 1 2 3. خوب نگاه کن، الکتروموتورم ران شد بدون هیچ مشکلی. این یه الکتروموتوره که بدون نقص داره کار میکنه، یک صدای خیلی ملایم و لایتی داره. اگه از این بیشتر شد یعنی الکتروموتور شما یه نمه خرابه، اما این الکتروموتور داره کارشو میکنه، خیلی هم عالی و درست. 1410 که دیدی این دوریه که این شافت داره میزنه توی دقیقه، اوج سرعتیه که به ما میده. اوکی؟ این شد راستگرد، اونم که پلاکش، اینم که نصبش. حالا میمونه چی؟ حالا یه بار دیگه این رله رو نگاه کن. ما الان اینجا 2 تا موازی داریم، گفتیم اگه چپگرد باشه این 2 تا باید اینجا باشه، درسته؟ یعنی این به این، اینم به این. تموم شد و رفت. برای راه اندازیش چی؟ سیم فاز و نلمون رو به کدوم باید وصل کنیم؟ بلدی؟ اگه بلدی برای من کامنت بذار. و اگه اینو نمیدونستی یه سوال دیگه دارم آقا، بیا این ور کار، بذار اینو بچرخونم. این دکمه رو نگاه کن اینجا. این دکمه دلیلش چیه روی الکتروموتور به نظرت؟ چی میرسه به ذهنت؟ اینو برام کامنت بذار. اوکی؟ این روش راه اندازی الکتروموتورهای تک فاز و سه فاز.
به روش راستگرد و چپگردش هم یه نخایی بهت دادم که خودت بتونی توضیح بدی. اوکی؟ برام کامنت بذار که چطوری میتونی چپگردش کنی یا این دکمه چیه. امیدوارم این ویدیو کاربردی و مفید باشه براتون و لایک کنید و سابسکرایب به کانال یوتیوبم یادتون نره. خیلی مخلصم. خدا نگهدار.